وهابیت 40 سال قبل عزیزان من، وهابیت امروز خیلی فرق با زمین تا آسمان دارن. و او علتش چیه؟ علتش اینه که به خاطر حکومت ایران، این مسئله رو من بارها گفتم و شما انشاءالله تبارک و تعالی این مطلب را مطالعه بکنید و این مطلب خیلی تفصیل دارد و من خیلی مطلب برای اینها جمع آوری کردم، شواهد از کتاب‌های غربی ها، از خاطرات سیاستمداران بزرگ امریکا، از روزنامه‌های معتبر دنیا. این مطلب از واضحاته که ببینید عزیزان من که قبل از انقلاب ایران، یعنی من شیعه ستیزی منفعتی کسی نبود. وقتی که انقلاب ایران واقع شد، تهدید کردن شرق و غرب سبب شد که وهابیت به عنوان یک سپر بر علیه شیعه، تکفیر شیعه به عنوان یک ابزار سیاسی هم به درد امریکا بخورد